بذارین در مورد این موضوع صحبت بکنیم که الان توی رسانه‌های مختلف ما داریم می‌بینیم که تبلیغ خانه‌های مختلف، اقامت‌های مختلف، جاهای مختلف رو می‌کنن. یه مقدار باید از خودمون بپرسیم کیا میتونن این اقامت‌ها رو بگیرن، کیا میتونن این خونه‌ها رو بگیرن، کیا بودن که رفتن کشورهای همسایه خانه‌های میلیون دلاری گرفتن، چجوری پول از اون مملکت خارج میشه و به این صورت پولشویی میشه. هزاران تبلیغ توی تلویزیون‌های مختلف داخلی و خارجی که الان داخلی‌ها هم دیگه دست به کار شدن، تبلیغات مختلفی می‌بینین که شما میتونید تو فلان کشور بیاین اقامت بگیرین، میتونید فلان کشور زندگی کنین، حتی کشورهایی که زبان فارسی دارن جدیداً تبلیغات گسترده‌ای میشه. میتونید برین تو کشور همسایه، من اسم نمیارم چون بعضی چیزا رو نباید اسم آورد، میتونی برین کشور همسایه اونجا درس بخونین، میتونی زندگی خیلی خوبی داشته باشین. اینا جای سواله، کیا میتونن برن؟ یعنی اون کارمندی که تو ایرانی میتونه بره، اون کارگر میتونه بره، اکثریت مردم که زیر خط فقرن که نمیتونن برن. پس عده‌ای میتونن برن که پول این مردم رو خوردن، عده‌ای میتونن برن که از اون تحریم هایی که به کمک کشورهای دیگه، به کمک حزبهای دیگه توی غرب وجود اومده، مثل دموکرات‌ها، مثل کشورهای اروپایی، از اون تحریمایی که به وجود اومده به نفع خودشون و به نفع سیستم استفاده کردن و پولای کلانی به جیب زدن. کسایی که از بالا و پایین رفتن دلار آگاه بودن و پولهای به جیب زدن، کسایی که به اسم اختلاس از کشور بیرون رفتن، اونا میتونن فقط برن کشورهای دیگه و خونه‌های لاکچری بگیرن، توی هتل‌های لاکچری زندگی بکنن. این فریب‌ها رو باید دقت بکنیم که مثل قارچ ثبت شدن که شما میتونی بیان از این کشور اقامت بگیرین، از اون کشور، اما کسی نمیپرسه با دلار 100,000 تومانی نه، با دلار 50,000 تومانی نه، با دلار 20,000 تومانی کی توانشو داره که بری کشورهای دیگه و اقامت بگیره و خونه بگیره. صرفا این تبلیغات برای یه اقلیتیه که توی ایرانن، اقلیتی که با دزدی، با فریب، با رانت، با هماهنگی با حکومت ایران نه ببخشید، با حکومت جمهوری اسلامی به پول و ثروت رسیدن. ما الان تو ایران میبینیم خونه های لاکچری ساخته میشه، اینا پولاش از کجا میاد؟ کشوری که در تحریمه، کشوری که این همه بی‌ارزشی پول داره، اینا این ثروت رو از کجا میارن؟ ماشینای لاکچری چجوری وارد ایران میشه؟ چجوری یک نفر شب میخوابه صبح بلند میشه و میلیاردر میشه؟ پس اقلیتی هستن که بر اکثریتی دارن حاکم میشن و به خاطر اینی که بتونن پول سیاه خودشون رو سفید بکنن و به صورتی پولشویی بکنن، به هر حال توی خارج از کشور میان دفاتری، شرکت‌هایی میزنن به عنوان وکیل، به عنوان شرکت‌های ثبتی که ثبت هم میکنن و از طریق اون میخوان پولهایی که توی ایران هست رو به عناوین مختلف وارد اون کشور کنن و بعد از چند سال اون پولا رو با سودش به دست بیارن، حالا یا برگردونن داخل ایران یا همونجا به زندگیشون ادامه بدن. پس اکثریت مردم ایران که الان تو اعتراضات مختلف از بازنشسته تا اعتراضات، حالا اونایی که مسکن مثلا ملی بودن و انواع اقسام پرستارا، اعتراض پرستارا، اینا که نمیتونن برن کشورهای همسایه خونه بخرن. همه که ارث پدری ندارن که بگیم خب عده‌ای ارث پدری دارن، نه. ما اگر پولمون ارزش داشت، ما اگر کشورمون کشور آزادی بود، اصلا نیازی نبود که بریم کشورهای همسایه سرمایه گذاری بکنیم به اسم سرمایه گذاری. اونها باید می اومدن تو ایران
و خواهش میکردن که ما تو کشورتون سرمایه گذاری کنیم. پس ببینین تحریم ها چه کمکی میکنه به حکومت های دیکتاتوری که بتونن پول ها رو یه جوری به عناوین مختلف بیرون ببرن. و همیشه باید اینو تو ذهنمون داشته باشیم. این تبلیغاتی که به وجود میاد، حالا تو شبکه‌های امریکایی هست، تو شبکه‌های اروپایی هست، توی اینترنت هست، توی جاهای مختلف، به بهانه تحصیل. کدوم دانشجویی میتونه بره خارج از کشور تحصیل کنه؟ تو خود ایرانش با این هزینه‌های سنگین موندن توش و بعد تبلیغات کشورهای دیگر رو میکنن که شما میتونین بیان اینجا با اینقدر پول درس بخونید. خب آدمای معمولی که نمیتونن برن، یا باید دزدی کرده باشن، یا باید اختلاس کرده باشن، یا باید از رانت حکومتی استفاده کرده باشن، یا باید کلاهبردار باشن. چون آدم عادی که داره حقوق میگیره اصلا نمیتونه کرایه خونه خودش هم نمیتونه بده. اگر خونه داشته باشه تو اون مملکت به این راحتی هم نمیتونه زندگی بکنه، خرج خوردنش هم به زور در میاره که بتونه بره کشورهای دیگه یا تحصیل بکنه. پس این مربوط به یه قشر اقلیتی که تو ایران هستن و با این موارد تونستن به پول برسن. حالا میگن پولمون رو چیکار بکنیم؟ قدرتمون رو چیکار بکنیم که بیشتر بشه؟ خب بریم کشورهای دیگه و میبینید توی کشور همسایه هزاران هزار خونه خریدن. اصلا جای تعجب داره. قاعدتا اینا به یه حکومتی وصلن. حالا عده‌ای خونه‌های خودشون رو فروختن، عده‌ای ارث پدری دارن. خب اینا هم اقلیتن، ولی اکثریت پولاشون از کجا آوردن؟ پس حواسمون به این تبلیغات باشه، چون کلاهبرداری توی این تبلیغات خیلی زیاده. چون وقتی مملکتی تو نقطه ضعف باشه، وقتی که مدیری درست نباشه، وقتی که سیستم درست کار نکنه و همه دزدی بکنن، کسایی هم به خودشون اجازه میدن که برن خارج از کشور شرکت‌های سوری بزنن، شرکت‌هایی بزنن، دفاتری بزنن و اونجوری بتونن کلاهبرداری کنن. اونها هم ایرانی نیستن. اونها عده‌ای هستن که فقط زبان فارسی بلدن و ایرانی واقعی نیستن. ایرانی واقعی به فکر خودش و به فکر مردم خودش و به فکر کشور خودش در ابتدا، نه اینکه بره کشورهای دیگه بتونه پولهایی که از مردم دزدی شده رو بیاره اونجا پولشویی کنه و تبدیل به پول سفید بکنه. پس حواسمون به این تبلیغات خرید خانه، به قول معروف تحصیلات در کشورهای دیگه و باز کردن شرکت، تأسیس شرکت در کشور دیگه، مراقب اینا باشیم. آدم‌های عادی نمیتونن اونجا برن. حتی اگر کسی خونه‌شو ایران بفروشه، کشور دیگه خونه بگیره، کشورهای اطراف باز هم فشار روشه، چون پولش انقدر بی‌ارزش شده که باید از پس مخارج اون کشور بر بیاد. از کسایی میتونن این بازی رو ادامه بدن که هنوز دارن توی سیستم ایران دزدی میکنن. حالا اونی که اختلاس چند هزار میلیاردی کرده که دیگه بماند. چندین سال پیش با دلار 3500 اختلاس میکنن، پول رو به عناوین مختلف از ایران بیرون میبرن. الان میتونن همون پول رو به عنوان یه فرد معمولی خونه‌شو، شرکتشو، سرمایه‌شو بفروشه، تبدیل به پول سفید بکنه. خیلی راحت از طریق صرافی‌هایی که خودشون به وجود آوردن پول رو میتونن با دلار 3500 بردن با دلار 100,000 تومانی وارد مملکت کنن. سربازان دیکتاتورها. از حواسمون به این تبلیغات منحرف کننده باشه که فقط هدف اقلیت هایی هستن که تو ایران با رانت، با دزدی، با کلاهبرداری به جایی رسیدن. اینی که وصل باشی به حکومت، به جایی برسی، به یه پولی برسی و بتونی بخشی از پولت رو از ایران خارج بکنی. اینها دلشون برای مردم نسوخته. اونها ایرانی نیستن، به هیچ عنوان ایرانی نیستن. حواسمون به این واقعیت ها باشه.